به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز 6 دسامبر 16 آذر ماه 6 دسامبر 2024 هست و این 41مین گزارش آپوزیتیه که من تقدیمتون میکنم. اخبار خب مسلمان اخبار سوریه بیشترین بخش از اخبار امروز رو اشغال کرده و بعد هم میریم به سراغ اخبار آمریکا. یه خبر راجع به کره جنوبی است و بعد هم نگاهی به اخبار به طور کلی راجع به ایران صحبت میکنیم. خب اتفاقات سوریه خیلی مهم هست، مخصوصا برای ما، برای اینکه خب جمهوری اسلامی خیلی سرمایه گذاری کرد روی سوریه و دولت بشار اسد. میتونم بگم شاید جعبه سیاه جمهوری اسلامی در سوریه است. از زمان قبل از انقلاب، قبل از بهمن 57، نیروها، این چریکایی که میرفتن در سوریه آموزش میدیدن و بعد وارد ایران میشدن، به هر حال از اون زمان اسناد و رابطه بین جمهوری اسلامی و خانواده اسد، حافظ اسد بود اون موقع بود، و بعدم اون دفاعی که جمهوری اسلامی از بشار اسد در سال 2011 بر اساس اون انقلابی که در سوریه شکل گرفت و اگر جمهوری اسلامی به داد بشار اسد نرسیده بود حتما بشار اسد سقوط میکرد. پول حالا قبلش هم خب برای پولای زیادی میداد، به خاطر اینکه از اون طریق، از طریق دولت سوریه میخواست به لبنان دسترسی داشته باشه که به حزب الله لبنان رو تغذیه بکنه و بسیاری از مهمات و ادوات نظامی، حالا چه در قالب حمایت‌های نظامی به صورت مستشاری، چه سلاح‌های سنگین و اینجور چیزا، همه رو از طریق سوریه میرسون. برای همین هم رابطه خیلی خوبی با حزب الله لبنان اینا خلاصه خیلی مهم است. حزب الله لبنان که حالا به وسیله به اسرائیل کلا از بین رفت، به نظر من چیز زیادی ازش باقی نمونده و سقوط دولت بشار اسد با این همه حمایت، یعنی صحبت از 10 میلیارد دلار پول مردم ایرانه که همین در همین 10 سال گذشته اونجا خرج شده. حالا قبلش بخوایم بریم عقب به 100 میلیارد میرسه و این همه سرمایه‌گذاری حالا داره میره، مثل اینکه یه بخش از خود دولت جمهوری اسلامی است این بشار اسد. به هر حال به این دلیل خیلی مهم هستش که چه اتفاقاتی داره در سوریه میفته. پیش از اینکه بریم به سراغ اخبار، به هر حال اون انقلابی که در سوریه شد، من آگست، یعنی تابستون 2012 اونجا نزدیکای لاذقیه و اطراف حلب رفتم، دیدم از طرف صدای آمریکا یه تیمی فرستاده بودن اونجا که من بودم و خانم رودی بختیار بود و آقای علی جوامردی. ما 3 نفر رفتیم اونجا و دیدیم این چیزایی که من خودم به چشمم دیدم. ببینید مردم سوریه همشون متنفر بودن از بشار اسد. یعنی در اون مثلا فرض کنید اطراف لاذقیه ده بود، یعنی مثل حاشیه شهرم نمیشد گفت، همه، یعنی من مثلا اون افرادی که موافق بشار اسد بودن فرار کرده بودن، به خاطر اینکه مثل همین مجیزگویان بیت ولایت بودن، یه همچین چیزی بود و خیلی شدیدم دستگاه به اصطلاح اطلاعاتی سوریه آزار میرسوند به مردم سوریه و همه متنفر بودن. از یه چیزی هم مثل بسیجی داشتن، یه اسم دیگه ای میگفتن بهش، یه همچین چیزی هم داشتن در ضمن. و خلاصه و بعدم اینی که جمهوری اسلامی داره حمایت میکنه از بشار اسد مثلا چیز پنهانی بود، برای همین مردم سوریه متنفر بودن از ایران. ببینید ما درسته، ما فرق داره با میگیم جمهوری اسلامی، ما ایرانی هستیم، ما فرق داریم با جمهوری اسلامی، ولی از چشم خارجی ها اینجوری دیده نمیشه. اونا میگن ایران، یعنی تمام گناهان جمهوری اسلامی به پای ما هم مینویسن. برای همین ما باید حواسمون باشه که وقتی مثلا میگیم روسیه و پوتین رو محکوم میکنیم، منظورمون مردم روسیه نیستن یا همینطور کشورهای دیگه کلا. به هر حال این تجربه‌ای بود که من داشتم. و حالا قبل از اینکه اخبار سوریه رو شروع بکنیم، یه یادی میکنیم از آقای عباس دریس و بچهای اکباتان، جونشون در خطره و به یادشون باشیم، هر جور میتونیم راجبشون اطلاع رسانی کنیم، افکار عمومی رو حساس کنیم، حتما راجبشون مهم هستیم. کسانی هستن که واقعا با شجاعت خودشون برای همه ما، برای همه ایرانیان در برابر جمهوری اسلامی ایستادن.
آقای عباس دریس اگه اشتباه نکنم به خاطر اینکه زیر بار نرفت که قتل کیان پیرفلک رو بندازه نسبت بده به یک کسی از غیر از حکومت جمهوری اسلامی، به این دلیل بیشتر توی زندان نگهش داشتن، حتی حکم اعدام برای صادر کردن. هنوزم فکر می‌کنم زیر حکم اعدام هست. لازمه که افکار عمومی راجع به این بزرگان، راجع به این دوستانمون فعال بشه، حساس بشه راجعشون صحبت بشه. الان به هر حال اعتراضات هم در راه هست، حالا میرسیم به اخبار ایران که هستیم. بریم سراغ اخبار سوریه. اولین قسمتی که میخواستم، اولین عکسی که انتخاب کردم این عکس پرچم خرچنگ نشان جمهوری اسلامی است روی یکی از همون پادگان‌ها یا قرارگاه‌هایی که دست جمهوری اسلامی بوده و الان مخالفین بشار اسد فتح کردن. این واقعا مایه سرشکستگی ماست که جمهوری اسلامی به اسم ما و با ثروت ما داره از یک حکومت جنایتکار حمایت میکنه که مردمش ازش متنفرن و الان اون حکومت داره سقوط میکنه. با این شروع میکنیم و بعد هم فیلم های زیادی منتشر شده راجع به مهمات بشار اسد که افتاده به دست مردم سوریه. میبینین جاهای مختلف به حال مهمات ارتشه. این یه جورایی میتونم بگم خلع سلاح شدن ارتش هست وقتی که مهمات در این اندازه میفته به دست مردم و بعد هم تصاویری از فرودگاه‌های نظامی که باز به دست مخالفان بشار اسد افتاده، ولی همینجوری در حقیقت حکومت بشار اسد داره خلع سلاح میشه. و این هم تصویر دیگه است از تانک هایی که رها شده توی جاده ها و در ضمن اون یکی از قرارگاه های نظامی بشار اسد که به دست مخالفان افتاده و این فیلم ها به هر حال داره منتشر میشه. نکاتی داره این فیلم ها که حالا در ادامه راجعش صحبت میکنیم. و قسمت دیگه فیلم های دیگه که منتشر شده یکی دیگه از عکس هایی که منتشر شده، خیلی خیلی تصویر و عکس منتشر شده، من یه تعدادی رو انتخاب کردم همونا رو براتون میذارم. این عکس های ماشین های سنگین، ادوات سنگین نظامی از موشک اندازهای مختلف که به دست مردم افتاده، به دست نیروهای به اصطلاح مخالف افتاده. نه اینکه اونها بخوان از این ادوات استفاده کنن، مهم اینه که این ادوات دیگه در دست بشار اسد نیست و اینها همه داره به ما میگه که سقوط بشار اسد نزدیک. یکی از لشکرهای معروف، لشکر 25 معروف به نیروی تایگر، اینجوری منتشر شده این خبر که این کلا رها کردن قرارگاه خودشون و تمام ادواتشون رو جا گذاشتن و اینه که به هر حال مهم هست. میگم در راستای خلع سلاح شدن حکومت بشار اسد هست و همه این تصاویر و این اخبار داره به ما میگه که سقوط بشار اسد نزدیک هست. و فیلم دیگه ای که مورد توجه هست و نکته داره این فیلم تسلیم شدن نیروهای بشار اسد هست. حالا یکیش تصویر سمت راستی رو میگن شبه نظامیان حتی وابسته به جمهوری اسلامی هست که دارن تسلیم میشن و به هر حال نیروهای طرفدار. یه نکته‌ای که داره این فیلم ها این هستش که برعکس تبلیغات زیادی که شد در این چند روز گذشته که اینها هم تروریستن مثل داعش هستن اینجور چیزا، ما میبینیم که خب این تصاویری که داره میاد بیرون هیچ صحبت از دادگاه صحرایی و اعدام‌های دست جمعی و تیربارون‌ها و تجاوز و این چیزا نیست. الان فقط مردم دارن دستگیر میشن، میگن مردم این نظامیانی که دستگیر میشن یه دفعه همه کشته نمیشن، همه رو به رگبار نمیبرن یا نمیسوزوننش مثل اون کارهایی که داعش میکرد. اینجوری نیست واقعا. و گفتم اون چیزی که من سال 2012 دیدم در سوریه واقعا مردم بودن، یعنی اون ارتش آزاد تشکیل شده بود از جوونای همون دهات، همون جایی که ما رفتیم دیدیم، نیروهایی که مثلا یه سریاشون اصلا تو ارتش بودن، سرباز بودن، اینا اومده بودن به طرف مردم، اومده بودن یعنی به مردم پیوسته بودن و داشتن مردم رو کمک میکردن. همه جور هم اینا رو تحت
محاصره اقتصادی و محاصره غذا، برق و قطع کرده بودن، راههای غذایی رو از راهی که مثلا بشه غذا رسون به مردم بسته بودن و خیلی سخت داشت بهشون میگذشت. به هر حال الان همون مردم دارن برمیگردن و برای همین همه مردم متنفرن به خاطر جنایت هایی که در همون طول سالهای 2011 تا 2016 شد. در سوریه 500,000 سوری کشته شد به دست بشار اسد و واقعا هیچ جای بخشش و اینجور چیزام نیست. من بعید میدونم با توجه اون چیزی که من از مردم سوریه دیدم، خیلی بعید میدونم که هیچ شانسی داشته باشه بشار اسد برای اینکه بخشیده بشه یا به نوعی قبول بشه یه جوری که مثلا حالا ولش بکنن. من فکر میکنم که سرنوشت وحشتناکی در انتظارشه. و فیلم بعدی که واسهتون انتخاب کردم یک ویدیویی هستش که حالا توضیح این ویدیو این بود که نیروهای وابسته به جمهوری اسلامی هستن که دستگیر شدن. آرایش موی این آقا پسرش شبیه بقیه سوریه‌ایان نیست، یه ذرهش میخوره به این. حالا بالاخره به این اسم منتشر شده این ویدیو که اینها نیروهای وابسته به سپاه هستن. این عاقبت ایستادن در کنار جنایتکاران هست. ترس رو میبینید چطور در صورت این جوانی که دستگیر شده. و البته ویدیوی اعدام انقلابی فقط یه ویدیو من دیدم که منتشر شده بود که اونم یه شخص بود که ظاهرا جلوی دوربین تیر خلاص میزد، شناسایی شد و گرفتن دستگیرش کردن، دستشو بستن، اونم یه تیر زدن به سرش. تنها ویدیویی که من دیدم از اعدام انقلابی اونجوری این بود، ولی بقیه جا همین فیلم‌های دستگیری هست. حالا مثلا ممکنه حرفای بدی میزنن، من عربی بلد نیستم، ولی دوستانی که عربی بلدن میگن مثلا خیلی کلمات زشتی به کار میبرم موقع دستگیری. حالا من نمیدونم، ولی اگرم باشه مهم اینه که کشتار نیست فعلا توش، حداقل جلوی دوربین نیست. اون چیزی که ما شاهد بودیم در زمانی که طالبان داشت تو افغانستان پیشروی میکرد و در زمانی که داعش در هم عراق هم در سوریه داشت وارد میشد، دیدیم که چه فجایعی واقعا بود. و بعد در ادامه یک حمله شد که به شهر ادلب هم در شمال سوریه است، بین لاذقیه و حلب هست. و حمله میگن که ارتش روسیه اومده اونجا رو بمباران کرده و عده‌ای رو کشتن. من فکر میکنم که روسیه الان واقعا خودش در یک باطلاقی فرو رفته در اوکراین، خودش به شدت درگیره و دلیلی نداره که الان بیاد در سوریه حمایت بکنه از بشار اسدی که در حال سقوط هست. قبل از این یادتون هست تو همین گزارش اپوزیتیا داشتیم که اسرائیل حدود مثلا 2-3 هفته پیش 3-4 هفته پیش داشت سوریه رو بمباران میکرد، جای مختلفو داشت میزد، توی دمشق چند تا محله رو زد، محله زینبیه و اینجور جاها رو زد. یه چند تا فرمانده های سپاه و اینا کشته شدن. بنابراین به نظر من زمینه سازی بود برای اینکه این اتفاق بیفته در سوریه. و اینی که روسیه اصلا چی کار داشت توی سوریه. اون چیزی که من دیدم و برداشتی که داشتم، چون خیلی بعد از اینکه از سوریه برگشتم من خیلی حساس بودم روی اتفاقاتی که در سوریه میفته و دنبال میکردم مسائلشو. و زمانی که داعش راه افتاد، داعش اولین کاری که کرد وقتی وارد سوریه شد نرفت با بشار اسد به جنگ، داعش رفت به جنگ همون مخالفان بشار اسد، به همین ارتش آزاد مردم سوریه. بیشترین حملاتش به مردم سوریه بود. و یه برنامه سال 2020 توی نوامبر 2020 من یه داشتم که این تصویرش گذاشتم اینجا براتون. 26 آبان فکر کنم 1399 میشه. و این لایو رو اگه تونستیم بریم ببینین که اینجا توضیح میدم که چطور، مقدار طولانی است، که چطور روسیه برای چی وارد شد. حالا خیلی کوتاه و خلاصه من بهتون میگم که روسیه زمانی که
این برجام، البته اسم اون برنامه دیپ استیت هست، به خاطر اینکه صحبت از این بود که داعش چه فجایعی به وجود آورد و چطور دولت‌های بزرگ مثل آمریکا و اینا همه وایسادن کنار و گذاشتن که داعش کارشو بکنه، به خاطر اینکه مسئله نفت در بیامد. حالا توضیح میدم خیلی کوتاه براتون. بعد از اینکه صحبت‌های مقدماتی برجام شد، اگه یادتون باشه، اول قرار شد که بوده 6 میلیارد دلار از پول‌های ایران در طی 4-5 قسط آزاد بشه و پول‌های بلاکه شده یا هر چی. و اولین قسطی که آزاد شد، حالا بعدا هم مشخص شد، گفتش جواد ظریف گفتش که قاسم سلیمانی رفته پیش پوتین. به هر حال جمهوری اسلامی حالا به وسیله قاسم سلیمانی و به وسیله هر کسی میرن از پوتین میخوان که کمکشون بکنه در سرکوب مردم سوریه. چرا؟ چون مردم نیروی ارتش آزاد داشت پیشروی میکرد و ارتش سوریه هم پسشون بر نمیاد. با کمک همین فرماندهان ابله سپاه پاسداران سپاه قدس که اونجا بودن، بازم پس مردم سوریه بر نمی اومدن و احتیاج داشتن به بمباران هوایی. جمهوری اسلامی هم نیرو هوایی اونقدر قدرتمندی در اختیار نداشت که بتونه دائما بره اونجا رو بمباران کنه. این بود که دست به دامن پوتین شدن، با یه پول خیلی زیاد پولشو دادن، گفتن شما بیاین برای ما بمباران کنید. در ضمن این بمباران هایی که ارتش روسیه در سوریه داشت، متوجه یک موضوعی شد. این خلبانی که رفت بمباران، حالا من فیلمش رو میذارم، این فیلم ها دیگه فکر نمی‌کنم الان تو یوتیوب هم موجود باشه. خلبان دید که ارتش دید که یک ستون بزرگی از نفتکش‌ها، تانکرهای نفت، مثلا 100 تا 200 همینجوری پشت سر مثل قطار دارن تو این جاده از تو سوریه رد میشن و اون خلبانه اومد و یه دفعه زد اینا رو، یه دفعه این تانکرها رو زد. حالا احتمالاً به دستور از بالا و سرخود که این کار نکرده، اینها رو زد و در وقتی که اینها رو زد، بعد ترکیه هم، ارتش ترکیه هم این هواپیما رو سرنگون کرد. این هم فیلم سرنگون شدن اون هواپیما در خاک سوریه در حقیقت سرنگون کردن هواپیما رو ارتش ترکیه. و این شد که خب خیلی اگه نمیدونم یادتون باشه نه، این اتفاق سال 2015 16 فکر می‌کنم افتاد، 2014 15 اینا افتاد که ارتش، که اون موقع اردوغان بلند شد رفت مسکو و با پوتین دیدار کرد و اونجا معامله کردن که خب سهم پوتین هم دادن بهش از اون نفتی که ببینید داعش داشت نفت موصل رو از راه سوریه میبرد به ترکیه و اونجا نه فقط برای مصرف ترکیه، از اونجا بار کشتی میشد میرفت. حالا اینکه کی داشت اون نفت رو میخرید و به چه قیمتی این نفتش معامله میشد، هیچ خبرنگاری هیچ کس نرفت. چند تا خبرنگار یه چیزایی فهمیدن، 2 تا خبرنگار رو کشتن، یه خبرنگار انگلیسی و یک خبرنگار آمریکایی لبنانی که برای پرس تیوی کار میکرد، هر دو کشته شدن در ترکیه اتفاقا. و مثل خاشقچی سر و صدایی هم، یعنی اونجوری که برای خاشقچی سر و صدا شد تو ترکیه و تو کل دنیا، اصلا راجع به اینا یک کلمه هم کسی حرف نزد. اون خانم انگلیسی که در فرودگاه آتاتورک کشتنش دقیقاً به همین دلیل، بخاطر اینکه سر در آورده بود از همین ماجرا. و اون خانم دیگه‌ای که در تصادف رانندگی به ظاهر کشته شد، هر دو به دست اطلاعات ترکیه کشته شدن. حالا بگذاریم، من فقط خواستم بگم که چرا روسیه در سوریه بود، به خاطر اینکه اون نفت رو داعش داشت از این راه میفروخت. آقای اردوغان و آقای پوتین هم باجشون اون وسط میگرفتن، پول زیادی بود، یعنی صحبت از مثلا چند صد هزار بشکه در روز یا مقدار خیلی زیادی نفت داشت فروخته میشد و پول خیلی، یعنی در سال به میلیارد دلار میرسه یا به چند صد میلیون دلار میرسه. خب سهم اونا رو میدادن و خلاصه اینجوری بود که، و این زیر چش تمام سرویس های امنیتی و ارتش های بزرگ دنیا که اونجا حضور داشتن داشت اتفاق میافتاد. و اینجوری بود که خلاصه پای روسیه در سوریه باز شد و همینجوری همین یه باجی از جمهوری اسلامی میگرفت، همین که از این نفته یه کمیسیونی میگرفت، یه پولی گیرش میومد. و بعد از این که این ماجراها به هم خورد، به هر حال دیگه روسیه الان هیچ انگیزه‌ای نداره برای اینکه
توی سوریه بخواد بمونه. یعنی بعد از اینکه ترامپ اومد و اون داعش رو به اصطلاح از بین بردن، دیگه اون صادرات نفت متوقف شد و دیگه روسیه هم انگیزه‌ای نداشت که در سوریه باشه، مگر با پولی که جمهوری اسلامی میداد. به هر حال این ماجرای حضور روسیه در سوریه بود. اگه تونستین برین اون لایو رو ببینید، اونجا صحبت‌های زیادی شد. من یه تصویر اون لایو براتون میذارم. اونجا با جزئیات بیشتری من توی این برنامه 26 آبان 1399 توضیح دادم. فکر می‌کنم تو مثلا 16 نوامبر 2020 بود فکر می‌کنم. و بعد هم میریم سراغ اخبار روز. هشت شعبی، نیروهای هشت شعبی رو راه انداختن به طرف عراق. به نظر من دارن میبرن دفنشون بکنن اونجا، این هم به بهشت بفرستن. ببخشید، نیروهای هشت شعبی از عراق دارن میبرن تو سوریه که مثلا کمک کنن به بشار اسد. شاید یه جور کار روانی هست، یه جور برای اینکه روحیه بدن به نیروهای بسیجی خودشون. و البته اینا دیگه بر نمیگردن به عراق، همونجا به بهشت فرستاده میشن به نظر من. و این هم خلاصه خبر مهمی بود. و اما یک ویدیوی خیلی بحث برای خیلی جالبی که منتشر شد، یک شبکه تونلی بزرگ زیر شهر حلب هست که این هم جالبه. احتمالاً زیر بیت ضحاک هم همچین تونل هایی کنده باشن و این هم جالبه، چون هرچی میره جلوتر میبینید که چقدر این وسیعه و چه امکاناتی هست بود اونجا زیر زمین، که حالا به دست مخالفان البته افتاده. ولی این کارا هم کردن که البته اینا رو همه درس عبرته. بعد بدونن که ببین این چیزا هم به کمکتون نمیاد. همه این کارها رو اونجا کردن، آخر سر بشار اسد داره سقوط میکنه، شهر حلب که افتاد به دست مردم. این همه زیر زمینه ها، این چیزایی که میبینید. و این هم به هر حال جالب بود در نوع خودش این تصاویر و عبرت آموز برای ما و برای همه و برای مخصوصاً برای کسانی که طرفدار جمهوری اسلامی هستن، مخصوصاً برای کسانی که کنار این ضحاک علی هستن و به حال یه منافع مالی دارن و فکر میکنن که زرنگن، بالاخره اینا تکون نمیخورن. چرا همه دیکتاتورها نابود میشن، همه دیکتاتورها تکون میخورن و از بین میرن، یادتون باشه. و تصویر بعدی تصویر شادی مردم در شهر حما هست که وقتی مخالفان یا همین ارتش آزاد وارد شهر حما شدن، خیلی مردم ازشون استقبال کردن. خیلی تصاویری که مردم دارن شادی میکنن از ورود این نیروها منتشر شد که اینا همه نشون میده که اینا تروریست نیستن. اگه تروریست بودن مردم انقدر خوشحال نبودن. و هیچ فیلمی ویدیویی از این که مثلا این نیروها تجاوز کردن به کسی یا چه برخورد خصمانه‌ای داشتن حتی با مخالفان منتشر نشده. برخورد خصمانه منظور همون ترورهای، همون اعدام‌های بیابانی و دست جمعی هست. نه، هیچ همچین تصویر منتشر نشده. این هم یه نقشه است برای اینکه بدونین حما کجاست و بعد از حما هم دارن به طرف هومس میرن. من یه تصویر دیگر رو براتون آماده کردم. این تا مال 2 روز پیش هست. میزان پیشروی نیروهای به اصطلاح طرفدار ضد بشار اسد هست. و این هم تصویر دیگه‌ای هستش که از گوگل مپ در بودم برای اینکه فقط ببینید موقعیت حما و بعدم هومس در جنوبش و بعد هم میرسه به دمشق. این موقعیت این شهرها هستش که همینجوری یعنی دارن میرن به طرف دمشق. اون پایین هم خب روی نقشه ببینید که مثلا لبنان چه مرزهای لبنان با سوریه کجاست و پایینتر هم که اسرائیل هست. اسرائیل هم مرز داره به سوریه و اینجوری هستش که خلاصه حکومت بشار اسد به شدت داره تهدید میشه و از این راه قبلا در ضمن کمک میرسوندن به حزب الله لبنان و بعدم به مثلا مقاومتشون، از این حرفا دیگه، از این مسخره بازیایی که آخر عاقبتش شد این تمام شهرهای لبنان که ویران شد، تمام جنوب لبنان مخصوصا ویران شد و شهرهای سوریه هم که اون به اتفاق براش افتاد با تمام پولایی که جمهوری اسلامی
توجه هست و به عنوانش سربازان فراری از شهر حمص و حما در دمشق هست که در یک حسینیه‌ای در دمشق جمع شدن که میگن این همون سربازان تیپ فاطمیون و سپاه پاسداران و اینا هستن که اومدن اینجا جمع شدن و این آخر عاقبت ایستادن در کنار آخوندا و با طناب آخوندا به این چاه رفتن. این چاهه به هر حال. و بعد هم از اون طرف شهر درعا هم که در جنوب دمشق هست، اون شهر هم خبرهای اومده که سقوط کرده. این هم تصاویر سقوط شهر درعا هست که میبینین مخالفان بشار اسد هستن این موتوریا و اون پرچمی هم که بالا پرچم به اصطلاح ارتش آزاد، پرچم به نوعی ملی سوریه هستش که رنگ بالاش رنگ سبز هست به جای قرمز. پرچمی که رنگ قرمز داره پرچم بشار اسد هست. حالا اینجوری بین مردم سوریه اینجوری معمول هست. و به هر حال شهر درعا هم که در جنوب دمشق هست. حالا این نقشه رو من گذاشتم که ببینین که درعا کجاست، در اون پایین، و بالاترش هم دمشق هست. این یعنی از جنوب هم دارن، از یه دسته از مخالفین دارن از جنوب به طرف دمشق میرن و دمشق یه جورایی در حال محاصره هست، به زودی محاصره میشه. و این هم آخرین تصویری که از دمشق تا الان مخابره شده اومده توی این فضای مجازی یا توی اینترنت منتشر شده، همین به این تصویر هستش که این میگن نزدیک کاخ ریاست جمهوری بشار اسد هست که روی پشت بونش دارن موضع میگیرن و آماده میشن برای مثلا حالا جنگ، که من فکر نمیکنم کسی به جنگه. احتمالاً اینا رو هم همه فرار میکنن در لحظه آخر و بشار اسد من فکر میکنم دستگیر بشه. حالا ببینیم که در این روزهای آینده چه اتفاقی میفته. و این هم تأثیری از کشته هایی که سرتیپ وائل محمد سعید که یکی از نظامیان وفادار به بشار اسد بود کشته شد. اون تصویر وسطی تصویر جواد صاعقه فرمانده حزب الله در لبنان هست و تصویر سمت چپی هم که قاسم دولانی فرمانده سپاه قدس هست. نه، این هم از فرماندهان حزب الله بود. شبیه این فرقی نمیکنه، همشون شبیه هم دیگه. آخر عاقبت ایستادن کنار دیکتاتورها همین میشه. به هر حال مرگ که دیگه برای همه هست، ولی این مرگ یعنی اینجوری مردن و بعدم خانواده های اینها هم بعد تقاص این حماقتی که اینا کردن پس بدن. و این هم به هر حال درس عبرتی برای نظامیانی که الان کنار آخونده وایسن. اینا رو باید ببینن و بدونن که اینا به همین سرنوشت دچار میشن، به شرط اینکه یعنی تنها جوری که میتونن از این سرنوشت خودشونو رها کنن اینه که الان بیان به مردم بپیوندن و کمک کنن که مردم بتونن کشورشون رو پس بگیرن، مردم ایران. و بریم به سراغ اخبار بعدی. و حالا میخوایم برسیم به اخبار آمریکا. من شنیدم از این برابر که اخبار آمریکا به ما چه ربطی داره، اخبار آمریکا مهم نیست اصلا. اونم تو این روزها من فقط خواستم یاد فیلم دیجان ناپل اون افتادم، یه تیکه‌ایش میذارم براتون، یه تیکه رو با هم دیگه ببینیم. دیگه به تو مربوط نیست که دیگه چطور به من مربوط نیست؟ وقتی پایزن شیر القصاب پیش بیاد به همه مربوطه. دیگه به تو مربوط نیست که دیگه چی چطور؟ بله، الان سیاست آمریکا مثل زن شیر القصاب شده، به همه مربوطه. اتفاقاتی که در آمریکا میفته به همه مربوطه، همه دنیا ازش تأثیر میگیرن. دیدیم بلافاصله بعد از اینکه نتایج انتخابات آمریکا اعلام شد که ترامپ برنده انتخابات اعلام شد، دولت آلمان تقریبا از اکثریت خارج شد و سقوط کرد و الان دولت انگلستان هم یه جورایی در آستانه سقوط هست، به خاطر اینکه صحبت از برگزاری انتخابات زودرس میشه که اون آقای استمر رو بذارن کنار. و دولت فرانسه هم با چالش شدیدی در همین هفته گذشته روبرو شد. نخست وزیرش رأی اعتماد از دست داد و یه جورایی سرنگون شد. هنوز ماکرون سر کار هست، ولی ماکرون باید به زودی اعلام کنه نخست وزیر جدید معرفی بکنه که بعید میدونم که بتونه 2 مرتبه از
طرفداران خودش کسی رو به قدرت برسونه. حالا باید ببینیم در فرانسه چی میشه. در ضمن همونجور که جاستین ترودو که مخالف 100% ترامپ بود و جزو منتقدین بزرگ ترامپ بود، بلند شد رفت به فلوریدا و یه جورایی به دستبوسی دونالد ترامپ رفت که تو برنامه پیش قبلی راجعش صحبت کردیم. همینطور هم امانوئل مکرون هم ترامپ رو دعوت کرده برای روز 8 دسامبر که افتتاح کلیسای نوتردام هست. کلیسای نوتردام فکر کنم سال 2018 اگه اشتباه نکنم آتیش گرفت، حالا بازسازیش کردن، قراره 2 مرتبه 8 دسامبر افتتاح بشه که دونالد ترامپ رو دعوت کرده. ببینیم ترامپ میره نمیره و چه اتفاقی میفته. و این خود این دعوته یه جورایی عقب نشینی امانوئل مکرون هست. و بعد هم خبر بعدی و در ضمن اولین خبری که میخوام راجع به آمریکا بهتون بدم اینه که از خانم کامالا هریس هیچ خبری نیست. بازم به یاد اثر ماندگار ایرج پزشکزاد در ناپلئون این یه تیکر هم ببینیم. پنداری دود شد رفت با آسمان. کامالا هریس هم پنداری دود شد رفت رو هوا. هیچ خبری ازش نیست دیگه. و ایشون بالاخره وایس پرزیدنت آمریکاست. یعنی گفتم وایس پرزیدنت از معاون رئیس جمهور، این چیزی که حالا در فارسی ترجمه میشه، چون ما نداریم همچین شغلی، همچین پستی در دولت حالا جمهوری اسلامی نداریم. وایس پرزیدنت خیلی بالاتر از معاون رئیس جمهور در سیستم جمهوری اسلامی. وایس پرزیدنت آمریکا مثلا بقیه جمهوری‌ها مثل فرانسه اینا وایس پرزیدنت ندارن. وایس پرزیدنت تقریبا جانشین رئیس جمهوری، یعنی اگه رئیس جمهور اتفاقی براش بیفته وایس پرزیدنت بلافاصله رئیس جمهور میشه. و خیلی جایی که رئیس جمهور نمیتونه بره وایس پرزیدنت میفرسته. میتونم بگم رئیس جمهور دوم هست، در این حد هست. و الان خانم کامالا هریس که رئیس جمهور دوم آمریکاست اصلا هیچ خبری ازش نیست. نه پنداری دود شده رفته هوا. هیچ صحبتی در هیچ، نه تو رسانه ها نه هیچ جا راجع به صحبت نمیشه، در صورتی که تا همین یک ماه و نیم پیش نقل اخبار بود، نقل محافل خبری بود. و خبر خیلی مهمی که در هفته گذشته، در همین هفته که گذشت منتشر شد راجع به این بود که جو بایدن پسر خودش رو بهش عفو داد. و در صورتی که دائما اینها میگفتن که این اتفاق نمیفته، میگفتن جو بایدن عفو نمیده به پسرش و پسرش هم خیلی خطاهای زیادی کرده، خیلی گناهکاری، یه خورده گناهکار نیست، خیلی گناهکاره. و این که اینا انقدر راحت دروغ میگفتن و الان خب مشخص شد که دروغ میگفتن، خیلی آبروریزی شده. ببینید حالا مثلا جمهوری اسلامی سیاستمداران راحت میان دروغ میگن و مردم هم عادت کردن، ولی مردم آمریکا به همچین چیزی عادت ندارن که به این واضحی یه سیاستمدار بیاد یه چیزی بگه 2 هفته بعد یه کار دیگه بکنه. این اتفاق خیلی خاصه توی آمریکا و این خلاصه روی افکار عمومی اصلاً اثر خوبی نداشت. خیلی بی‌اعتمادتر کرد افکار عمومی رو نسبت به دموکرات‌ها و دولت حاکم و کلاً سیستم حاکم. به خاطر همین کار و به هر حال توی خود توییتر هم خیلی نزدیک بیش از 1-2 میلیون پست در مورد این عفوی که جو بایدن به پسرش داد منتشر شد. من فقط یه ویدیویی رو آماده کردم، البته یه بخشش یه ویدیو رو نصف کردم من، چون یه نصف دیگهش داره خلافای پسر جو بایدن نشون میده. یکی از خلافهاش که تو اون لپتاپ کذایی منتشر شده بود فیلمش این بود که کرک کوکائین داشت هم میکشید وزن میکرد، همین که مصرف میکرد میکشید جلوی دوربین. و این فیلمی که الان من یه تیکه‌اش گذاشتم، اون تیکه‌ای که میبینین تیکه‌ای که جو بایدن داره توی مجلس سنا صحبت میکنه راجع به این که چرا مثلا چه قانونی گذروندن که کسانی که کرک کوکائین استفاده میکنن اعدام بشن یا به زندان ببخشه 5 سال برن زندان. و در طرف راست هم داره نشون میده که این هانتر بایدن پسر جو بایدن داره مصرف میکنه و
در دست خیلی بیشتر از اون مقداری که جو بایدن میگه داره. من فقط میخوام یه تیکه اینو با هم ببینیم و بعد برگردیم راجع به صحبت کنیم و در ضمن توییت های زیادی که در این رابطه زده شد ببینیم. If you have a piece of crack cocaine no bigger than this quarter that I'm holding in my hand, $1/4 of $1, we passed a law through the leadership of Senator Thurmond and myself and others, a law that says if you're caught with that, you go to jail for 5 years. You get no probation, you get nothing other than 5 years in jail. If you have خب 5 سال بعد میرفتن زندان. چقدر جوانان آمریکایی به خاطر همون بنزه 25 سنتی کرک کوکائین داشتن رفتن زندان، مخصوصا از سیاه‌پوستان آمریکایی خیلی بیشتر این اتفاق براشون افتاد و الان پسر بایدن خیلی بیشتر از اون کرک کوکائین داشت و داشت حتی مصرف میکرد جلوی دوربین و به وسیله پدرش بخشیده شد، به همین راحتی بخشیده شد. و جالبه که تمام این بزرگان دموکرات ها داشتن، حالا فیلممون رو براتون میذارم، از خانم نانسی پلوسی تا بقیه تمام این دموکرات هایی که هم ضد ترامپ بودن، همه داشتن گفتن که هیچ کس بالاتر از قانون نیست. گفتن no one is above the law، یعنی هیچ کس بالاتر از قانون نیست. و الان معلوم شد که همشون دروغگو هستن، به خاطر اینکه عملاً جو بایدن با این بخشش پسرش نشون داد که بالاتر از قانون هست کسی اگه راهش باشه به قشنگ راحت این کار انجام میدن و هیچ خجالتی هم نمیکشن در این زمینه. و این هم به هر حال یکی از اخبار مهمی بود که در این هفته که گذشت منتشر شد. میگم خیلی در افکار عمومی اثر بدی داشت روی مردم، یعنی مردم خیلی بدبین‌تر شدن به این بایدن و دار دستش. و حالا اون دوستانی که 4 سال پیش بین بایدن و ترامپ رفتن بایدن رو انتخاب کردن، نمیدونم حالا آیا هنوز هم بر حرف خودشون هستن یا اینکه حاضرن بپذیرن که اشتباه کردن. به نظر من اشتباه کردن. و در زمینه این افتادن یکی دیگه از افعامیایی که انجام شد، آقای ادم شیف، لیز چینی و انتونی فاوچی، اینها رو هم در ضمن آقای جو بایدن عفو داده. مثل اینکه رئیس جمهور قبل از اینکه دورش تمام بشه میتونه یه عده‌ای رو بهشون عفو بده. آقای انتونی فاوچی که وزیر بهداشت بود در دوره هم ترامپ و هم بعدش دوره کووید، اینجوری بگم بهتره، بعدم مشخص شد که اون آزمایشگاهی که در ووهان چین بود به وسیله NIH یه جورایی هدایت میشد و یه جورایی این واکسن دستساز صنعتی بود، واکسن طبیعی نبود. و آقای انتونی فاوچی خطاهای زیادی کرده بود، هم در NIH و هم در از قدرتش سوء استفاده کرده بود، با کمپانی‌های داروسازی رابطه داشت. یعنی کسیه که واقعا بعد میافتاد زندان و حالا الان بایدن اونم بخشیده. لیز چینی، دختر دیک چینی، ایشون هم اومده بود شاهد قلابی درست کرد سر همه قضیه 6 ژانویه، شاهد قلابی درست جور کرده بود و اینا مشخص شد. یا سر اونی که میگفتن که ترامپ عامل روساست و تقلب کرده، هم معلوم شد که شاهداشون شاهدای قلابی بودن و ایشون هم به نوعی بعد میرفت در برابر دادگاه پاسخگو بود و احتمالاً محکوم میشد و ممکن بود سر از زندان در بیاره. برای ایشون هم بخشیده شد. آقای ادم شیف هم در همون پروژه پرونده سازی برای ترامپ راجب جاسوسی از روسیه که معلوم شد همش دروغ بود، ایشون هم دست داشت دیگه. اینا حالا اومدن گفتن که نه، این اگه ترامپ بیاد سر کار میخواد انتقام بگیره از اینا. بحث انتقام نیست، اینا خلاف کردن. وقتی شما یه شاهد قلابی درست میکنی، خلافه، جرم مرتکب شدی. حالا چه برای ترامپ این کار کرده باشی، چه برای بایدن این کار کرده باشی، جرم مرتکب شدی. و خیلی راحت به هر حال بهشون عفو امید دادن و اینها هم تونستن از این خطا بگذرن. یه خبر دیگه که منتشر شد در آمریکا راجع به این بود که جو بایدن اومد یک
1 میلیارد دلار پول به یکی از کشورهای آفریقایی داد، آزاد کرد براش به خاطر فاجعه طبیعی، نمیدونم سیل اومد چی اومد، یه اتفاق افتاد، زلزله یه چیزی شده بود توی یکی کشوری آفریقایی، 1 میلیارد دلار داد. از اون طرف صدای مردم تو آمریکا در اومد که ما الان بعد از این هریکین ها تو خود آمریکا خیلی هنوز درست رسیدگی نشده به مردم آمریکا و خیلی از مردم آمریکا دارن هزینه میدن و بهشون رسیدگی نمیشه و به جای اینکه 1 میلیارد دلار رو بدیم به یک کشور آفریقایی، بعد خرج خود مردم آمریکا میشد. این هم یکی دیگه از اخبار بود. خبر بعدی راجع به آمریکا در مورد آقای کش پاتل هست که ایشون قرار بشه دایرکتور FBI. 2 تا از منتقدین جدی ایشون، آقای جان بولتون و همون ادم شیف هستش که میگن این اصلا صلاحیت نداره، این کاره نیست. ولی ایشون هم در ضمن کسی از کش پاتل هم کسی هستش که گفته که میخواد بیاد اسناد سری را طبقه بندی شده رو از طبقه بندی خارج کنه و معتقده که اینا FBI رو مسلح میکنن برای اینکه برن به سراغ کسانی که به لحاظ سیاسی مخالفین سیاسی خودشون و براشون پرونده سازی میکنن، همون داستانی که برای خود ترامپ به وجود آوردن و قراره بره FBI خلاصه درست کنه. و این هم خیلی از مطالبی بود که خیلی مورد بحث و جدل بود. و خبر بعدی آقای پیت هگست هستش که ایشون هم انتخاب دونالد ترامپ هست برای پست وزارت دفاع آمریکا و خیلی الان صحبت میشه که این اصلا نمیتونه این کار رو انجام بده یا تجربه این کارا رو نداره. خب هیچ وقت وزیر نبوده و این نمیتونه، مثلا پست بالایی نداشته، این نمیتونه این کار انجام بده. میخوام ببرن زیر سوال، ولی خب یک شخص میهن پرست است و در ضمن قبلا هم در ارتش آمریکا بوده. خیلی هم کمک میکرده به این وترن ها، به این رزمندگانی که بعداً من توضیح فقط بدم راجع به این بچه‌هایی که فرستاده میشن به این مثلا عراق، افغانستان، این ور اونور، اینا بعد از اینکه برمیگردن خیلی دچار مشکلات روحی میشن، خیلی هاشون به مواد مخدر کارشون کشیده میشه و از کنار خیابون سر در میارن. خیلی خلاصه یه جای مشخصی درست به اینا رسیدگی نمیکنه متاسفانه و حقوق پول زیادی هم بهشون پرداخت نمیشه در مدتی که در خدمت هستن. حقوقشون مثل حقوق سربازای خودمون خیلی کمه نسبت به حالا مثلا درآمد آمریکا و خرج و برجی که تو آمریکا هست. خلاصه اون چیزی، اون رسیدگی که باید بهشون بشه درست میشه. برای همین خیلی نهادها، خیلی NGOهای یا مؤسسات غیر انتفاعی زیادی درست شده که به اونا کمک میکنه. این آقای پیت هگست هم جزء کسانی است که خیلی فعال بوده در اون زمینه و خلاصه خیلی در بین اون وترن‌ها یا رزمندگان محبوب هست و ایشون هم قرار بشه مدیر پنتاگون با بودجه 1 تریلیون دلار در سال، یعنی بودجهش از خیلی از کشورها بیشتره. شاید چند کشور اروپایی رو هم دیگه 1 تریلیون دلار در سال بودجه داشته باشن و پنتاگون به تنهایی 1 تریلیون دلار در سال بودجه داره، پول در اختیارش هست و یعنی شما ببینید چقدر اون اپریشن، اون جایی که داره میچرخونه بزرگ است و چقدر مهم هستش که چطور این حالا قراره که کاری که ایلان ماسک و اون دوستش که قراره برن تو Department of Government Efficiency، سازمان بهینه‌سازی که این سازمان تازه تأسیس هست یا وزارتخونه تازه تأسیس در آمریکا هست، قراره که برن این پنتاگون رو هم ممیزی کنن ببینن که این پول ها چی میشه. برای یکی از پوشش هایی که داشتم گفتن که اینا سری مهمه، نمیشه اینا رو ما منتشر کنیم که این پول داره دقیقاً خرجش چی میشه. حالا قراره برن ممیزی بکنن. واقعا اینا مثل یک انقلاب هست در آمریکا. اگه اتفاق بیفته بعد ببینیم حالا ترامپ میره توی کاغذ سفید نمیره و وقتی رفت چقدر به وعده‌اش عمل میکنه. دفعه قبل تمام چیزایی که گفت عمل کرد یا بیشترش رو عملی کرد، بیشتر وعده هایی که داده بود عملی کرد. حالا باید ببینیم که آیا این بار هم این اتفاق میفته یا نه. و بعد از اون آخرین خبر راجع به کره
جنوبی است. کره جنوبی هم یه دفعه اومدن، رئیس جمهورش اومد اعلام حکومت نظامی کرد و فردای اون روز کل پارلمان کره جنوبی رأی به برداشتن حکومت نظامی داد و حکومت نظامی رو برداشتن. یعنی 24 ساعت بیشتر طول نکشید این حکومت نظامی و این شد که الان فیلم سمت راستی هم که می‌بینید تخلیه پارلمان از نیروهای نظامی است. بهونه رئیس جمهور کره جنوبی این بود که عوامل کره شمالی زیاد هستند و بعد برای پاکسازی دولت و نهادهای حکومتی از عوامل کره شمالی بعد حکومت نظامی اعلام بشه تا این تکلیفش معلوم بشه. و اما برداشتن، پارلمان رأی داد که برداشته بشه حکومت نظامی و حکومت نظامی برداشته شد. حالا صحبت از استیضاح رئیس جمهور کره جنوبی است و به هر حال کره جنوبی هم یه خبرایی هست، یه اتفاقایی داره میفته. بعد منتظر باشیم ببینیم چی میشه. همه دنیا الان یه جورایی تحت تأثیره و داره اتفاقای زیادی میفته این ور اون ور دنیا. مهمترینش همین اتفاقاتی که در سوریه میفته. به نظر من یکی از مهمترین اتفاقاتی که در کل دنیا میفته این اتفاقه و بعد هم حالا جای دیگه هم داره اتفاقاتی میفته. حالا بریم به سراغ اخبار ایران و این پلاکاردی که از یکی از تا نصرت‌های کلابره یه جایی خلاصی توی یکی از اتوبان حکیم هست در تهران آویزون کرده بودن که انقلاب همچنان ادامه داره، خیزش ها در راه است و از طرفی عوامل دولت جدید، آقای پزشکیان و اون آقای همتی هم که وزیر اقتصادش هست، اینها هم در تلویزیون ظاهر میشن هر از گاهی و به نوعی دارن زمزمه های گرونی بنزین رو میکنن. قرار بنزین هم گرون بشه که این میتونه تبعاتی و قطعا واکنش مردم خواهد داشت. حالا باید ببینیم که جمهوری اسلامی چه جوری اینو میخواد بازی بکنه. جمهوری اسلامی الان خب اون بازوهای خارجیشو از دست داد، یعنی دیگه از لبنان و عراق نمیتونه نیرو بیاره به ایران برای سرکوب و در داخل هم خیلی اون وجهه خودشو از دست داده، حتی بین نیروهای سنتی، نیروهای به اصطلاح بسیجیان دو عالم هم خیلی تعدادشون کم شده و بعد هم بنزین هم مجبور گرون بکنه، مردم هم ناراضی هستن. بعد ببینیم چی میشه و همینجوری جست و گریخته هم تظاهرات های مختلفی برگزار میشه این ور اون ور. و در همین هفته گذشته یک فیلمی منتشر شد که من این فیلم رو براتون میذارم. فیلم به ظاهر آزادی خانم نرگس محمدی هست. ببینید الان تهران خیلی سرد هست، یعنی بوده مثلا 1 درجه زیر صفر، 2 درجه زیر صفر اینا هست و واقعا نمیشه حتی برای 20 ثانیه با آستین کوتاه اومد بیرون و ایشون میبینه خانم نرگس محمدی با آستین کوتاه اومده و شعار البته زن زندگی آزادی و آزادی حق ماست رو میدن و در ضمن اون درختای پشتم برگای سبزه. خب الان در تهران زمستانه، درختها برگ ندارن و نمیدونم حالا این فیلم قدیمی هست یا نمادین هست، چون روی صفحه توییتر خود خانم نرگس محمدی منتشر شد من گذاشتم اینو و نمیدونم داستان اینم یک ابهامی در این فیلم هم هست. چیزی که من دیدم اینه که نیروهای سیاسی داخل اعتنایی نکردن به این اتفاق، کسی زیاد تحویل نگرفت این آزادی خانم محمدی رو. حالا باید ببینیم که چی بود قضیه. و آخرین عکسی هم، آخرین خبر هم راجع به اعتصاب یا تظاهرات نیروهای ارکان ثالث، یعنی کارمندان ارکان ثالث پالایشگاه گاز فجر جمع در همون منطقه عسلیه اون طرف هست که باز هم دارن کارمندان ناراضی هستن، کارگران دارن اعتراض میکنن و بنزین هم قراره گرون بشه و خلاصه جمهوری اسلامی با چالش های زیادی دست و پنجه نرم میکنه. سپاسگزارم از توجهتون به این برنامه و تا دیداری و بدرود.